هنوز نخوابیده؟ خب دیگه بدش به من. چرا به من نگفتی که بلال شریک توی شرکته؟ آره خب اوایل اصلا حواسم نبود. گفتم حرفای شرکت رو چرا توی خونه بزنم. صادقانه بگم من خودمم نمیدونستم که انقدر زود دوستای خوبی قرار بشیم. اون مدلش همینطوریه، خیلی زود با همه دوست میشه. آره من تعجب میکنم شما دوتا چرا با هم دوست نشدید؟ دوست؟ راستشون چی؟ نه هیچی. تارا خودت خیلی خوب میدونی که میتونی همه چیز راحت به هم بگی. اگه من دوست دارم پس قبولش کن. موضوع چیه؟ هر چند چیز خاصی نیست. فقط زمان دانشگاه اون ازم خواستگاری کرد. من واسه همین چیزی بهت نگفتم چون عجیب به نظر میرسه و تو هم ممکنه ناراحت بشی. نه خیر، من چرا باید از این موضوع ناراحت بشم؟ واقعا ناراحت نشدی؟ نه بابا. کی پیام داده؟ نمیتونم، گوشی توی خودت ببینش. من بچه توی بغلمه بذارمش زمین گریه میکنه، تو ببین کیه. بلال پیام داده. برای شام تشکر کرده. اما بلال شماره من از کجا پیدا کرده؟ خب راستش وقتی ارسلان بیمارستان بود من از گوشی اون زنگ زده بودم. که اینطور